در دل شب‌های آرام دشت کویر، جایی که نه ماهواره‌ها به درستی دید دارند و نه حتی رادارهای زمینی دشمن امیدی به اسکن دقیق دارند، سامانه ایستاده که همچون شعری مخفی در دل خاک وطن نوشته شده. اینجا یکی از پایگاه‌های مخفی باور 474 است، سامانه‌ای که بسیاری در موردش شنیده اند، اما کمتر کسی چیزی فراتر از نام آن را می‌داند. باور 474 نه فقط یک نسخه ارتقا یافته از سامانه مشهور باور 373 است، بلکه میتوان آن را پاسخ ایران به سلاح‌های نسل ششم، جنگنده‌های رادارگریز آینده و حملات پیچیده سایبری و الکترونیکی دانست. اما چگونه چنین سامانه‌ای در سکوت طراحی شد؟ چه چیزهایی آن را از نمونه‌های قبلی متمایز می‌سازد؟ بیایید لایه به لایه این راز امنیتی را با هم بشکافیم. این را قسم یاد می‌کنم به خون پاک شهدای ما. وقتی ایران در سال 1398 به صورت رسمی از سامانه بومی پدافند هوایی برد بلند خود یعنی باور 373 رونمایی کرد، جهان نظامی بهت زده شد. سامانه‌ای که قادر بود جنگنده‌های رادارگریزی چون F-35 را در فاصله بیش از 200 کیلومتر شناسایی و درگیری کند، گامی جسورانه در خودکفایی دفاعی ایران بود. اما نکته جالبتر اینجاست که همزمان با مراسم رونمایی، پروژه دیگر در سکوت در حال رشد بود، پروژه خرمشهر سپید. اما پروژه رمزآلود بعدها به باور 474 معرفی شد، نامی که به طرز ماهرانه‌ای بر اساس الگوی قبلی اما با درون مایه‌ای کاملا متفاوت انتخاب شده بود. برخلاف باور 373 که تمرکز آن بیشتر بر پوشش فیزیکی آسمان بود، باور 474 طراحی شد تا فضای الکترونیکی، سایبری، کوانتومی و حتی نبردهای مدار پایین ماهواره را نیز پوشش دهد. یکی از پیشرفته ترین اجزای باور 474 رادار نسل سوم آن با نام رمزی حافظ الموج است. این رادار که روی باندهای چنگانه C، X و حتی L کار می کند، دارای یک زیر سیستم پردازش کوانتومی اولیه است که با استفاده از الگوریتم های بومی شده پردازش تصویر راداری می تواند میان پرنده های معمولی و اهداف استتار شده تفاوت بگذارد. به بیان ساده، این رادار توانایی یادگیری دارد، یعنی با هر بار رصد یک پرنده رادارگریز، ویژگی‌های امضای آن را ثبت و در مواجهات بعدی با سرعتی بسیار بالا آن را شناسایی می‌کند. این یک ویژگی بسیار نادر در رادارهای پدافندی است که معمولاً ایستا هستند. سامانه باور 474 از موشک‌های جدیدی استفاده می‌کند که با نام صیاد 5 مخفی شناخته می‌شوند. این موشک‌ها بر پایه نسل صیادهای قبلی اما با پیشران سوخت جامد پالسی طراحی شده اند که این امکان را به آنها می‌دهد در فاز میانی و پایانی مسیر خود چند بار سرعت یا مسیرشان را اصلاح کنند، چیزی شبیه به قابلیت سوختگیری در پرواز. اما نکته درخشانتر مغز ابری آنهاست. صیاد 5 مجهز به پیوند ارتباطی دائمی با یک سیستم ابری تاکتیکی است که به صورت رمزنگاری شده از طریق شبکه فیبر نوری زمین پایه یا ماهواره‌های ارتباطی ایرانی مثل ناهید به روزرسانی می شود. به این ترتیب اگر حتی دشمن موفق به گمراه سازی موشک در فاز نهایی شود، سامانه اصلی می تواند در لحظه موشک را به مسیر صحیح بازگرداند، مانند خانواده فاتح که آخرینش خیبر شکن است. یکی از دانستنی‌های کمتر گفته شده در مورد باور 474 محل استقرار آن است. برخلاف سامانه‌های پدافندی سنتی که در پایگاه‌های مشخص و دیده شده مستقرند، باور 474 در پایگاه‌های شناور خاکی استقرار دارد. این پایگاه‌ها از دید ماهواره‌ها مناطق بیخاصیت و رها شده به نظر می رسند، اما در زیر زمین
دارای رمپ‌های بازشونده، سکوی پرتاب زیرسطحی و اتاق‌های جنگ الکترونیک هستند. در یک عملیات فرضی که در رزمایش سری ذوالفقار 1444 شبیه سازی شد، یک پایگاه باور 474 توانست بدون شناسایی شدن توسط ماهواره‌های نظامی چند کشور یک پهپاد مهاجم را در فاصله 370 کیلومتری رهگیری و منهدم کند. این عملیات نه تنها با موفقیت کامل انجام شد، بلکه هیچ یک از منابع خارجی موفق به کشف محل دقیق شلیک موشک نشدند. در نگاه اول باور 474 صرفاً یک سامانه پدافند هوایی است، اما در واقع شبکه فرماندهی هوشمند میدان نبرد محسوب می شود. از طریق پیوند مستقیم با پهپادهای رزمی، واحدهای شنود الکترونیکی و سامانه‌های هشدار زودهنگام کوهستانی، این سامانه می تواند نه فقط یک حمله هوایی بلکه هر گونه عملیات ترکیبی دشمن را پیش بینی کرده و پاسخ دهد. به عنوان نمونه در تمرین سایه سپید در سال 1403 این سامانه توانست یک حمله ترکیبی متشکل از 6 پهپاد انتحاری، 2 موشک کروز و یک جنگنده رادارگریز را با همکاری سامانه تبس هوشمند خنثی کند. این عملیات الگویی بود از نحوه تعامل باور 474 با دیگر سامانه‌های دفاعی برای پوشش منطقه حساس اقتصادی در جنوب کشور. اگر روزی تقابل نظامی تمام عیاری در منطقه خاورمیانه شکل بگیرد، سامانه باور 474 اولین آتش نخواهد بود، بلکه آخرین دیوار خواهد بود. دیواری که قرار است نه فقط آسمان را امن نگاه دارد، بلکه گلوگاه‌های حیاتی کشور از جمله مراکز هسته‌ای، پالایشگاه‌های بزرگ و مجتمع‌های فناوری پیشرفته را پوشش دهد. از آنجا که سامانه باور 474 با ساختار ماژولار طراحی شده، به راحتی قابل جابجایی در مدت کمتر از 2 ساعت است و این ویژگی باعث می‌شود دشمن نتواند محل دقیق آن را در حمله اول شناسایی کند. در واقع باور 474 در نوع خود اولین سامانه پدافند هوایی چریکی ایران محسوب می شود. برخی منابع غربی ادعا کردند که نسخه از باور 474 در حال آماده سازی برای حمل موشک‌های ضد ماهواره است. این سامانه می‌تواند با یک موشک تغییر یافته صیاد 5C ماهواره‌های نظامی دشمن را در مدار پایین هدف قرار دهد. اگر این خبر درست باشد، ایران به جمع معدود کشورهایی خواهد پیوست که دارای سلاح ضد فضایی واقعی اند. از سوی دیگر برخی شنیده‌ها از همکاری صنایع دفاعی ایران با هوش مصنوعی نظامی دانشگاه مالک اشتر برای ادغام کامل سیستم تصمیم‌گیری پدافند با سیستم تشخیص تهدیدات از تصاویر ماهواره‌ای حکایت دارد. این یعنی باور 474 در آینده نه تنها به حملات واکنش نشان می‌دهد، بلکه ممکن است خود ابتکار عمل را در دست بگیرد. در نهایت سوال این است: آیا باور 474 حقیقت دارد یا بخشی از یک بازی روانی و اطلاعاتی است؟ پاسخ پیچیده تر از آن است که با یک بله یا خیر پاسخ داده شود. آنچه روشن است این است که ایران با خلق سامانه‌هایی چون باور 474 نه فقط به دنبال دفاع بلکه به دنبال ایجاد ابهام راهبردی در ذهن دشمن است. دشمنی که نمی‌داند چه در انتظارش است و کمتر جرأت حمله خواهد داشت. در کنار اینها سامانه اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.